درود به همه عزیزان، خدا قوت بهتون. خیلی خوشحالم که با یه ویدیو دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. همونطور که در ویدیوی قبل به اون اشاره کردیم، قراره که راجع به مطالبی صحبت بکنیم که تا به حال در تاریخ ایران باستان به اون اشاره نشده و یا خیلی کمرنگ بوده و نادیده گرفته شده. فرهنگ ایران باستان به عنوان تمدنی بزرگ در سرتاسر خاور، نزدیک و فراتر از آن، برای بیش از 1000 سال و از تاریخ 550 تا 651 پیش از میلاد شناخته می شود. بسیاری دیگر از ابعاد فرهنگ ایرانیان نیز به الهام بخشیدن به سایرین تا به امروز ادامه داشته. اولین حکومت مقتدر ایران هخامنشیان بودند. 550 پیش از میلاد که به دست اسکندر کبیر سقوط کردند و پس از مرگ وی این منطقه توسط امپراتوری هولمیک سلوکی که به دست یکی از ژنرال‌های اسکندر به نام سلوکوس نیکاتور اول تأسیس شده بود اداره می‌شد. فرهنگ پارسی پس از سلوکیان هم ادامه یافت و کمی بعدتر و به پاس خیزش امپراتوری پارتیان فرهنگ غالب شد و طی سلسله ساسانیان به اوج خود رسید تا اینکه توسط عرب اشغال شد. از روزهای اولیه سلسله هخامنشیان تا روزهای آخر ساسانیان، ایرانیان تعداد زیادی از مفاهیم عالی را در نوآوری‌ها و اختراعات به همگان معرفی کردند که امروزه دست کم گرفته میشه و یا به طور کلی منشأ اونها فراموش شده. مفاهیم و رسومی مانند مراقبت از حیوانات، اختراع یخچال و تهویه هوا، فنون نظامی جدید و بسیاری دیگر از ابعاد زندگی مدرن توسط ایرانیان ساخته یا توسعه داده شده. طریقی که ایرانیان برای انتقال تاریخ خود پیش گرفته بودند، انتقال تاریخ به شیوه شفاهی بود، هرچند که بسیاری از تاریخ آنها تا دوره ساسانیان توسط دیگران به ما رسیده. بخش بزرگی از تمامی مکتوبات زمان هخامنشیان توسط اسکندر کبیر و هنگامی که وی پایتخت ایران یعنی تخت جمشید پرسپولیس را در سال 330 پیش از میلاد به آتش کشید از بین رفت و پارتیان شیوه انتقال شفاهی که توسط نیاکان آنها انجام میشد را از سر گرفتند. از این رو بخش عظیمی از تاریخ ایرانیان باستان توسط یونانیان و بعدتر توسط رومی‌ها نوشته و نگهداری شد. لازم به ذکر است که این نویسندگان فرهنگ ایران را همیشه به درستی نشان ندادند، اما حداقل برای ما اطلاعات کافی فراهم کردند که در کنار شواهد باستان شناسی به دست آمده و چیزی که از خود منابع ایرانیان باقی مانده است میتوان به قدرت و بینش فرهنگ آنها و میراث ماندگارشان پی برد. در ادامه این مطلب 10 مورد از خدمات ایرانیان به بشریت و حقایق تاریخی مربوط به آنها را خدمت شما عزیزان ارائه میدم و توضیحشون میدم. همون نکاتی که بهتون گفتم که خیلی کمتر دیده شده و یا کمتر بهش اشاره کردن و تمام اینها الان در ادامه این ویدیو به شما عزیزان توضیح داده میشه. خیلی ممنونم که تا اینجا ما را همراهی کردین. دکمه سابسکرایب رو هم فراموش نکنید و میریم برای توضیحات بیشتر که میخوام بهتون بگم این نکاتی که الان قراره بهتون توضیح بدم نکاتیه که باعث شدش که فرهنگ ایران از اون سرچشمه بگیره ولی خیلی کمتر الان داره به اون اشاره میشه و تمام اختراعات ما اکثرا حتی شعرهای ما، حتی تمام فرهنگ و تمدنی که ریشه ایران رو ساخته از همون تاریخ ایران باستان بودش که یک سری از اونها برمیگرده به در واقع قبل از تاریخ میلاد و بعضیاش هم برمیگرده به بعد از تاریخ میلاد. نام اصلی ایران آریانام بود. طبق گفته اوستا کتاب مقدس ایرانیان
همچنین نام‌های ایران و ایرانیان نیز به معنی سرزمین آریاییان است که به قبایل اولیه آریایی که در زمان حدود 1000 سوم پیش از میلاد در این مکان مستقر شدند. آریایی به معنای شریف، نجیب و یا انسان آزاده بوده که به گروهی از افراد و نه صرفاً ملیت خاصی اطلاق می شده. یکی از این قبایل آریایی در منطقه پرسیس یا پارسا که استان فارس امروزی است مستقر شد و از این روی هرودوت آنان را پرژین نامید. پس از هرودوت نیز سایر تاریخ‌دانان رومی از وی پیروی کردند و از این روی در غرب از ایرانیان باستان با این نام یاد می شود. این منطقه تا قرن 20 میلادی و تا سال 1935 میلادی با نام پرژیا ساخته شده تا اینکه دولت ایران در آن سال پیشنهاد آلمان نازی که با هم روابط دیپلماتیک بسیار قوی داشتند را قبول کرد و به صورت رسمی از جامعه جهانی خواست تا از این پس با نام ایران خوانده شود تا با تصور نازی‌ها از مفهوم آریایی بودن همسو شود. در آن زمان رضاشاه پادشاه ایران بود. البته ایران باستان هنوز هم در جوامع غربی با نام پرژیا شناخته می شود. آن هم تنها به خاطر اینکه مورخان غربی به استفاده از این عبارت ادامه دادند و این دلیل که این عبارت تاریخ گذشته منطقه را از تاریخ مدرن آن جدا می کند. حالا میخوام خدمتتون اون 10 موردی رو اشاره بکنم که تمام ویدیوی ما قرار راجع به این مسائل بیشتر و جزئی‌تر برای شما توضیح بده و میخوام بهتون بگم که خیلی جالبه بدونین که اولین ابداع ایران باستان یخچال بود، آسیاب و سیستم تهویه هوا، چیزی که الان به صورت مدرن در کشور ما و تمام جهان وجود داره، اما ریشه اون به صورت تاریخی برمیگرده تو کشور ما به ایران باستان و اینو کمتر ازش یاد میکنن. یعنی به خاطر وجود تکنولوژی که الان اومده ما دیگه یادمون رفتش که اون اولین اختراع، اون اولین ریشه‌ای که در واقع اصلا کلا یخچال به وجود اومد و وارد کشور ما شد برمیگرده به چه تاریخی. ایرانیان اولین یخچال را ساخته یا توسعه دادند. این سازه که به صورت یک گنبد و از گل ساخته شده بود برای انبار کردن یخ استفاده می‌شد، اما پس از مدتی از آن به عنوان مکانی برای خنک نگه داشتن غذا بهره برداری شد. اختراع یخچال معمولاً به دوره اولین پادشاه پارسی یعنی کوروش دوم نسبت داده میشه، اما در واقع پیش از این زمان و به دست پارسیان و یا مردم نزدیک ایلام ساخته شده است که برخی از این مفاهیم و اختراعات را به فرهنگ پارسی ارائه کردند. آسیاب نیست که بدون شک اختراع پارسیان است، حدود سال 500 پیش از میلاد ساخته و به اختراع و توسعه سیستم تهویه که به عنوان بادگیر نیز شناخته می شود منتهی شده. بادگیر نیز ساختاری است که به بالای یک ساختمان متصل شده و هوای گرم را بالا میبرد و هوای خنک را پایین میآورد و دمای آن ساختمان را در آب و هوای گرم متعادل نگه می‌دارد. دومین نکته‌ای که میخوام بهش اشاره بکنم که خیلی مهم بود توی تاریخ ایران باستان اعتقاد به سرنوشت بود. یکی دیگر از ابداعات پارسیان که اکثر مواقع دیده نمی‌شود مفهوم ادبی سرنوشت‌گرایی است که حالا توی لاتین میخوام بهتون بگم که از سرنوشت‌گرایی به این مفهوم یاد می‌کردن: طول کوتاه زندگی ما از امید بقای طولانی باز می‌دارد. این مفهوم در ابتدا به عنوان یکی از مسلک‌های زردشتی که زربانی نام دارد به وجود آمده. حالا اصلا کلا منظورشون چی بودش؟ منظورشون این بودش که طول زندگی انقدر کوتاهه که این خودش باعث میشه که ما دیگه امیدی به بقای زندگی طولانی اصلا کلا نداشته باشیم و همه چیز از قبل تعیین شده است. یعنی خیلی به کلمه سرنوشت اعتقاد داشتن
اینکه نمیشه تغییرش داد و همه چیز اونجوری که برنامه ریخته شده توسط خدایان یا همون خدا یا همون الهه‌ای که در واقع قبول داشتن بر اساس همون زندگیشون پیش میره. در زربانیت از زربان به عنوان خدای زمان نامحدود یاد میشد و از آنجایی که کسی نمیتوانست در زمان دخالت و به هیچ نحوی سرنوشت دیگری را تغییر دهد، این سیستم اعتقادی به مفهوم سرنوشت‌گرایی انجامید. در این مفهوم فارغ از این که هر کس در طول عمرش چه کاری کرده، نابودی اجتناب ناپذیر هر فرد و طول عمر وی از پیش مشخص شده. در رباعیات شاعر پارسی عمر خیام به جد به این موضوع پرداخته شده، اما پیش از وی نیز شاعران دیگه‌ای مثل فردوسی در شاهنامه خودشون به این موضوع اشاره کرده و سپس پس از آن این موضوع توسط نویسندگان یونانی و رومی اتخاذ شد و تا به امروز ادامه یافت. به قطع یقین در دوره معاصر این موضوع توسط خطی از این شعر که توسط ارنست شاعر انگلیسی به نگارش در آمده قابل رویت است. روزهای شراب و روز ماندگار نیستند، مسیر ما مدتی در یک رویای مه‌آلود به هم می‌رسد و سپس طی یک رویا پایان می‌یابد. البته که این موضوع اساس کار بسیاری از نوشته‌های مشهور پیش از دابسمن را تشکیل داده. سومین نکته‌ای که میخوام بهش اشاره بکنم و خیلی مهم بودش جشن زادروز بود. اصلا کلاً از کی این جشن‌ها به وجود اومد توی کشور ما و خیلی به عنوان حالا رسم و رسوم قبولش دارن و خیلی ها اصلا کلاً بهش اعتقاد دارن. تولد گرفتن به عنوان یک جشنواره و به افتخار تولد پادشاه برگزار میشد، اما پارسیان این مفهوم را برای در بر گرفتن همگان گسترش داده و جشن تولد را ابداع کردند. این جشن‌ها حاوی غذاهای مخصوص بود که برای مهمان افتخاری آماده شده و یک کیک با یک شمع روی آن که بلافاصله پس از اتمام غذا صرف میشد. البته یک کیک به عنوان متغیری بود که بسته به نوع رویداد تغییر میکرد. حالا اصلا کلا اینجا منظورشون به چه صورتیه؟ اینکه حالا این جشن میتونست واسه تولد باشه، میتونست مثلا به خاطر پیروزی باشه، میتونست به خاطر در واقع مسائلی باشه که توی حالا کشورشون به وجود میومد و حالا مثلا امروزه ما اینها رو چجوری در واقع داریم پیش میبریم. یه سری مناسبت ها هستش که حالا تو کشور ما یه سری جشن‌هایی که خیلی بهش اعتقاد داریم. حالا مثلا همون جشن نوروزی که در واقع مثلا بهتون میگم به عنوان بزرگترین جشن مثلا کشور ایران شناخته میشه و یا اصلا کلا جشن‌های متفاوت که یکی از این جشن‌ها میگم همون جشن تولد هستش که به عنوان زادروز واسه عزیزان گرفته میشه. نویسندگان یونانی ایرانیان را به خاطر این عمل نقد می‌کردند، اما از سوی دیگر پارسیان نیز یونانیان را به خاطر ارزش قائل نشدن و بها ندادن به جشن بی فرهنگ‌ها می‌شمردند. در فرهنگ پارسیان جشن زادروز و مفهوم دسر هر دو روی لذت بردن از زندگی تا زمانی که انسان زنده است و بزم و شادی در هر روز زندگی تاکید دارد. یعنی تا زمانی که شما زنده ای این بذر امیده هست، این جشن باید برپا بشه و خب چیزی بودش که خیلی بهش اعتقاد داشتن و اگر کسی بودش که به این مسئله اعتقاد نداشت براش ارزش قائل نبودن. نکته بعدی که میخوام بهش اشاره بکنم و خیلی توی تاریخ ایران باستان میخوام بهتون بگم که خیلی براش ارزش قائل بودن، حقوق بالای زنان ایرانی در جهان باستان بود. هیچ بحثی راجع به حقوق بالاتر زنان ایرانی نسبت به سایر فرهنگ‌های باستان جز مصر وجود ندارد. با بانوان اشرافی با حداکثر احترام برخورد میشد و زنان، مردان، طبقات اجتماعی فروتر با استناد به متون خزانه‌داری زمان داریوش یکم در ازای کار یکسان حقوق یکسانی نیز دریافت می‌کردند. در واقع
کسایی که حالا مثلا مثلا اگر اشراف زاده بودن، خب براشون حقوق بالاتری برخوردار بودن. اگه مثلا این تو سطح کمتری بود، حقوق کمتر. ولی اگر تو یک جهت داشتن همه کار میکردن، مثلا اون کار یکسانی بود و همه داشتن اون کار انجام میدادن، اون حقوق یکسان واسه همه برابری داشت. زنان میتوانستن در محل کار بر کار مردان نظارت کنند و زنانی که استعدادهای خاص داشتند و در کارهای اجرایی ماهر بودند به عنوان آراشارا، رئیس بزرگ یاد می‌شد. زنان همچنین حق مالکیت داشتند و در ارتش نیز خدمت می‌کردند. طبق اسناد زنان در ارتش به درجات افسری و در درجات بالاتر در محضر پادشاه خدمت می‌کردند. پرطرفدارترین الهه دین ایرانیان باستان آناهیتا بود که بعدها که ایرانیان دین یگانه پرستی زرتشت را برگزیدند به عنوان یک بعد از خداوند، اهورامزدا مورد ستایش و تکریم قرار داشت. یگانه پرستی و احترام به سایر ادیان. باز حالا این نکته‌ای بودش که میخوام بهتون بگم که خیلی تو ایران باستان بهش توجه میشد، ولی متاسفانه شاید الان خیلی کمرنگ شدش. یعنی ما به اعتقادات آدم‌ها احترام نمیذاریم. حالا طرف میتونه دین متفاوتی داشته باشه، شخصیت متفاوتی داشته باشه، از لحاظ اعتقادی و دینی برای آدم‌ها احترام قائل نیستیم، چیزی که توی ایران باستان خیلی بهش توجه میشد. دین ایرانیان باستان چند خدایی بود و خدایان بسیاری را می‌پرستیدند که تحت سرپرستی اهورامزدا خداوند دانایی بودند، تا اینکه پیامبر زرتشت مفهوم یگانه پرستی را به همگان معرفی نمود. هرچند ساختار یگانه پرستی توسط یکی از فرعون‌های مصر به نام آخناتن نیز پذیرفته شد، زرتشت همان مفهوم را متسلا در رویا دید و آنقدر محکم آن را پایه‌گذاری کرد که از آن زمان تا به حال دوام آورده. دین زرتشت دین‌های چند خدایی سابق را به عنوان یک دین یگانه پرستانه قالب‌ریزی کرده. از این رو خدایان و الهه‌های پیشین ایرانیان به صورت تجلی از اهورامزدا درآمد که مردم را به پیروی از 3 دستور ساده ولی بسیار کارآمد و منطقی تشویق می‌کرد. اولین حالا اون دستوری که در واقع خیلی روش تاکید داشتن پندار نیک بود، دومیش گفتار نیک و سومیش کردار نیک. این دین در دستورات خود اینطور امر می‌کرد که مردم از این 3 اصل پیروی کنند تا به درجات بالاتری از انسانیت دست یابند. خیلی جالب بود. یعنی با اینکه مثلا دین زرتشت بود، حالا در این حال که به ادیان‌های متفاوت احترام می‌ذاشتن، حالا اگر هر کس به هر خدایی که اعتقاد داشت احترام می‌ذاشتن، بعد از این که دین زرتشت خب به عنوان یک دین واحد در اومد و خب همه اون رو قبولش داشتن، گفتش که 3 تا دستور توی این دین خیلی تاکید میشه که هر کسی این 3 تا دستور رو در واقع انجام بده از ارزش و درجات بالاتری توی دین برخورداره. و اون 3 تا نکته‌ای که در واقع داره بهش اشاره میکنه چیزیه که باز تو کشور ما الان کمرنگ شدش. یعنی خیلی جالبه که توی همین دین اسلام هم خیلی بهش تاکید شدش، ولی همچنان حالا خیلی از ماها نسبت به اون بی توجه هستیم. پندار نیک، گفتار نیک و کردار نیک که این 3 تا کنار هم دیگه یک چرخه‌ای رو به وجود میاره که باعث میشه از یک انسان یک شخصیت والایی رو ایجاد بکنه. هرچند ایرانیان فکر می‌کردند که وحی حقیقی را از خداوند دریافت کرده بودند، با این حال هرگز سبب آزار و اذیت افراد دیگر با ادیان متفاوت نمی‌شدند و تمامی ادیان در طول هر 3 امپراتوری ایرانیان محترم شمرده شده. نکته بعدی که جزء اون 10 مورده و میخوام بهش اشاره بکنم، حقیقت به عنوان بالاترین ارزش بود. همون میخوام بهتون بگم صداقت، اون حقیقت خیلی واسهشون مهم بود. یعنی اصلا کلا دروغ توی کلا عملشون، توی زبونشون، توی کردارشون اصلا کلا مفهوم خاصی نداشت و اگر کسی رو راست باهاشون نبود و حقیقت رو نمیگفت اصلا باز واسه اون شخص ارزش قائل نبودن. یکی از فاکتورهای مؤثر در این احترام و پذیرش ادیان توسط ایرانیان ارزش شماره 1 فرهنگی ایرانیان، یعنی ارج نهادن حقیقت و راستگویی بود.
حقیقت آنقدر در فرهنگ ایرانی حیاتی بود که سربازان پیش از شروع خدمت به سرزمینشان به آن قسم می‌خوردند و لغت فارسی حقیقت، آثار یا آرتا در شماری از نام‌های ایرانی وجود دارد. به عنوان مثال می‌توان به اردشیر اشاره کرد که نام 3 از پادشاهان سلسله هخامنشی بود. نویسندگان یونانی که معمولاً با ارزش‌های ایرانیان خصومت داشتند، آنها را در این زمینه می‌ستودند و متذکر می‌شدند که ایرانیان از دروغگویان و بدهکاران متنفر هستند، چرا که معتقد بودند کسی که بدهکار است برای اجتناب کردن از پس دادن قرض خود مایل به دروغ گفتن میشه. خیلی جالبه، یعنی واقعا یه سری مسائل توی گذشته ایران بودش، ولی همچنان می‌بینیم که اگر همین مسائل رعایت بشه خب خیلی اتفاقات بهتری حتی تو کشور ما میفته. نسخه ایرانی جهنم به عنوان خانه دروغ‌ها شناخته میشد و 3 طبقه داشت. پایین‌ترین و تاریک‌ترین طبقه آن برای بدترین گناهکاران بود، یعنی کسانی که علی‌رغم سایر تخلفاتشون بیشتر از بقیه هم دروغ میگفتند. همچنین ایرانیان با وجود این باور که دینشان بر حق است، هیچ وقت نیاز به تحمیل آن بر دیگران را احساس نمی‌کردند، چرا که اعتقاد داشتند مردم خودشان درستی دین زردشت را درک کرده و آن را پذیرفتند. اگر کسی ایمان نیاورد هم مسئله مهمی نبود، زیرا اعتقاد بر این بود که ارواح متخلفان تنها برای مدت محدودی پیش از بازگشت به سوی اهورامزدا در زندگی پس از مرگ مجازات می‌شوند. مسئله بعدی که باز یکی از نکات دیگه‌ای که جز اون 10 مورد و میخوام بهش اشاره بکنم، ابتکارات و نوآوری‌های نظامی. واحدهای نظامی یک اختراع انجام شده توسط مادها در زمان پادشاه هوخشتره پیش از میلاد بود، اما کوروش کبیر این مدل را اصلاح کرد. کوروش کبیر ارتش را بر پایه سیستم 10 دهی سازماندهی کرد که هر واحد شامل 10 نفر بود، هر 10 مرد برابر با 1 دسته بود، هر 10 دسته برابر با 1 گردان بود و هر 10 گردان برابر با 1 لشکر بود و هر 10 لشکر برابر با 1 سپاه بود. ایرانیان یونیفرم‌هایی با رنگ‌های متفاوت شامل زرد، آبی و بنفش را اختیار کردند و سیگنال‌هایی برای مکالمه بین سپاهیانشان به وجود آوردند. همونطور که پیشتر هم اشاره شد، زنان نیز میتونستن در ارتش خدمت کنن. ببین چقدر به ارزش زن از همون گذشته در واقع هی توصیه میشد و تاکید میشد و برخی از این زنان مشهور عبارتن از آرتونیس که از 500 تا 540 ریش از میلاد خان تا ارتش برد که تحت فرمان کوروش کبیر خدمت میکرد، در پدید آوردن واحد نظامی 10,000 نفره سرانگی که سپاه جاویدان نام داشت کمک بسیاری کرد. نهایتاً به آرتمیس اول میرسیم که به خاطر شجاعت در نبرد سالامیس در سال 480 پیش از میلاد مسیح مشهور شد. و یک مسئله دیگه که خیلی حالا جالبه که بهش خیلی اشاره شدهش، تاکتیک‌های نظامی تصرف مس با گربه. ایرانیان در تاکتیک‌های جنگی نیز بسیار نوآور بودند. در سال 525 پیش از میلاد پادشاه کمبودیه دوم به مصر حمله کرد. هرودوت اعلام می‌کند که به این اقدام به خاطر توهین یکی از فرعون‌های مصر بوده، اما احتمالاً او ذهنیت پیروی از سیاست‌های کوروش بزرگ را داشته. وی در شهر مستحکم پیلیسیوم متوقف شد و می‌دانست که بدون تلفات زیاد قادر به پیشروی نخواهد بود. کمبوجیه کاملا با فرهنگ‌های مصریان آشنایی داشتند و از علاقه زیاد آنها نسبت به حیوانات و مخصوصاً گربه‌ها آگاه بودند و می‌دانست که می‌توان از این مورد برای برتری جستن استفاده بکنند. یعنی اصلا کلاً واسه گربه ارزش زیادی قائل بودند.
وی به سربازانش دستور داد تصویر الهی مصری به نام باستت که عمدتاً به عنوان یک گربه یا زنی با سر گربه به تصویر کشیده میشد را روی سپرهایشان بکشند و حیوانات بلگرد از جمله گربه‌ها جمع‌آوری کرده و جلوی ارتش و به سوی شهر به صف کنند. در کمال تعجب مصریان در وضع بی‌احترامی کردن به باستت و آسیب رساندن به حیوانات تسلیم ایرانیان شدند و کمبوجیه دوم مصر را به قلمرو هخامنشی افزود. یکی از حالا اصلا کلا میخوام بهتون بگم که چقدر اون تصویر گربه واسهشون ارزش داشت که با اینکه نیت حمله کردن رو داشتن، وقتی که این گربه ها رو دیدن که جلوی لشکر ایستادن از اون جنگیدن حتی منصرف شدن. و یک مسئله دیگه که وجود داره سیستم پست و بیمارستان بود. اولین زمانی که پست به وجود اومد و بیمارستان به وجود اومد برمیگرده باز به تاریخ ایران باستان، اونم چه پادشاهی؟ حاکمیت داریوش اول که در آن داریوش دستور به ساخت شبکه‌ای از راه‌ها برای افزایش سهولت در سفرها داد و بعد هم سرویسی تأسیس کرد که در آن رانندگان می‌توانستند پیام‌هایی را بین پایتخت‌ها و یا ایستگاه‌ها جابجا کنند. این پیام رسان‌های سواره در راه توقف‌هایی برای استراحت خود وصفشان داشتند و آنقدر به مأموریت خود اهمیت میدادند که طی مأموریت به چیز دیگه فکر نمی‌کردند یا تو مسیر دیگه نمی ایستادند. هرودوت مورخ یونانی سیستم پستی ایرانیان را می‌ستاید. این خطوط اکنون شعار و اساس غیررسمی سرویس پستی ایالات متحده آمریکا از سال 1914 هستند. اولین بیمارستان‌ها را هم ایرانیان تحت حاکمیت شاپور اول که آکادمی جون شاپور را نیز پایه‌گذاری کرد پدید آمد. این آکادمی از متخصصان حوزه طب و دانشمندان همه ملل دعوت به همکاری می‌کرد و کمی بعدتر تحت حاکمیت شاه ساسانی خسرو اول و اولین بیمارستان آموزشی در دنیا تبدیل شد. پس اولین بیمارستان برمیگرده به آکادمی جون شاپور که اینها حالا مواردی بودن که خیلی مهم بودن، شاید تا به حال کسی راجع به صحبت نکرد یا خیلی کم رنگ بوده، روش خیلی تاکید نشده و خیلی گذرا راجع به صحبت شدش. من دوست داشتم که توی این ویدیو بیشتر بهش بپردازم. و آخرین موردی که میخوام بهش اشاره بکنم اینه که ایرانیان نمونه‌ای از تمدن شکوهمند هستند. علاوه بر مواردی که من بهش اشاره کردم، ایرانیان همچنین رد گیتار را هم ابداع کردند که در واقع عمانساز تار دارشان که 3 تار نام دارد، اختراع اولین سیستم آبیاری جهان که امروز هنوز هم برای حاصلخیز کردن زمین‌ها به کار میره، یکی دیگه از اختراعات ایران باستان است. همونطور که میدانید ایرانیان در ادبیات هم سررشته داشتند و بسیاری از عبارت‌های گذشته را تحت تاثیر قرار دادند. برای مثال این موارد شامل کلمه پارادیس در انگلیسی میشه که از کلمه پریدزا به عنوان باغ گرفته شده. صندل، پرنده قالی ایرانی، کلمه و مفهوم جادو و همچنین نام انگلیسی گل‌های یاس، بنفش و لاله نیز از کلمات ایرانی قرض گرفته شده. آنها همچنین چای را به عنوان نوشیدنی که روزانه صرف می‌شود جا انداختند. استفاده از بخور در مراسم مذهبی و مراقبت و آموزش سگ‌ها و اسب‌ها نیز از اقدامات ایرانیانه. به این ترتیب احترام و رفتار مناسب با حیوانات یکی از اصول فرهنگ ایران باستان شناخته شد. سگ‌ها آنقدر توسط ایرانیان ارزشمند بودند که بخشی از سرنوشت هر فرد در آخرت بنا به رفتار وی با سگ‌ها سنجیده میشد. یعنی اصلا کلا اینکه چه رفتاری با اون سگ داشته باشه بر اساس این حالا آخرت یک فرد رو در واقع حالا مشخص می‌کردن. هنگامی که امپراتوری ساسانی در سال 651 پس از میلاد به دست اعراب مسلمان سقوط کرد، در ابتدا فرهنگ آنها سرکوب و مراسم و رسومشان ممنوع شد. با این حال در آن زمان فرهنگ ایرانیان توسط به سرتاسر خاور نزدیک و فراتر از آن گسترش یافت. در قرن
18 میلادی شاعران و محققان مشهور اروپایی به این فرهنگ علاقه نشان دادند و این موضوع به گسترده شدن فرهنگ نیاکان ما در غرب انجامید. چرا الان تاریخ کشور ما توی کشورهای جهان اولی خیلی واسش ارزش قائلن و خیلی بهش توجه داده میشه؟ یعنی میخوام لازم بگم خیلی از اروپاییان حتی به خصوص توی روم افراد زیادی هستن که توی رشته ادبیات و تاریخ ایران حتی دارن تحصیل میکنه و آکادمیشو دارن میگذرونن و خیلی به تاریخ ایران باستان، به میراث اون، به فرهنگ اون ارزش قائل بودن. در حال حاضر 2 تن از برجسته ترین شاعران ایرانی که آثارشان بیشتر از سایر نویسندگان ایرانی خوانده شده است، رومی و حافظ شیرازی هستند. این 2 عزیز فرهنگ غنی ایرانی اکنون نیز به عنوان یکی از اساس تمدن جهان مدرن در نظر گرفته میشه. از این فرهنگ در بنیان گذاشتن قانونی اساسی ایالات متحده آمریکا کمک گرفته شد و امید است که ما نیز روزی به ارزش‌های بالای خود کاملا واقف شویم. حالا این بود ویدیویی که خیلی دوست داشتم برای شما عزیزان توضیحش رو بدم و خیلی مرتبط بود به کلیپ قبلی. دوست دارم در راستای این کلیپ حتما دوباره کلیپ قبلی رو مشاهده بکنید و چیزی که هستش میخوام توی کلیپ بعدی، توی ویدیوهای بعدی راجع به نقش زنان که خیلی اهمیت شناخته شده توی تاریخ ایران باستان، یعنی تو تاریخ قبل از میلاد خیلی بهش اشاره شده، چیزی که الان با شاید خیلی کمرنگ بهش نگاه در واقع میشه، خیلی براش ارزش کمی قائل هستن. بیشتر میخوام راجع به نقش زنان توی ایران باستان و حتی پوشش اونها صحبت بکنم. اینکه پوشش زنان ما تو ایران باستان قبل از میلاد، حالا قبل از اصلا کلا اسلام به چه صورت بوده، بعد از اسلام به چه صورت بودش، بعد از میلاد به چه صورتی بودش و تا به الان به چه شکلی هستش. خیلی خوشحالم که باز در یک ویدیوی دیگه کنار شما عزیزان بودم. تا ویدیوی بعدی شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم. شبتون خوش.